سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزهاتون طبق برنامه ریزی هاتون پیش بره و اگر میخواید آدم موفق و خوشبختی باشید دست از حسادت بردارید، چون حسادت دشمن خوشبختیه. حسادت هیچ وقت به شما اجازه نمیده احساس خوبی نسبت به زندگیتون داشته باشید. حسادت ذره ذره روح شما رو میخوره و اجازه نمیده آرامش داشته باشید. پس اگر حس حسادت در شما وجود داره، این حس رو از خودتون دور بکنید، سرتون به زندگیتون باشه و وقتتون رو صرف رسیدن به خواسته ها و آرزوهای خودتون بکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. دارم امید عاطفتی از جناب دوست، کردم جنایتی و امیدم به عفو اوست. دانم که بگذرد ز سر جرم من که او، گرچه پریوش است ولیکن فرشته خوست. چندان گریستیم که هر کس که برگذشت، در اشک ما چو دید روان گفت کین چه جوست. هیچ است آن دهان و نبینم از او نشان، موی است آن میان و ندانم که آن چه موست. دارم عجب ز نقش خیالش که چون نرفت، از دیدم که دم به دمش کار شست و شوست. بی گفتگوی زلف تو دل را همی کشد، با زلف دلکش تو کرا روی گفتگوست. عمریست تا ز زلف تو بویی شنیده ام، زان بوی در مشام دل من هنوز بوست. حافظ بد است حال پریشان تو، ولی بر بوی زلف یار پریشانیت نکوست. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ از حال پریشانش و اوضاع بدش صراحتاً حرف میزنه و این حال بدش مربوط به نگرانی هست که قرار حافظ رو به شهر یزد تبعید بکنن و در واقع این غزل در اون زمان سروده شده. حافظ به مهربانی دوست و بخششش امید داره و داره میگه در این شرایطی که هست مدام حال پریشانی داره و اشک میریزه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه گاهی اوقات اشتباهاتی، اتفاقاتی در مسیر زندگی همه افراد هست و گاهی وقتها ما حرفی میزنیم یا کاری ازمون سر میزنه که اشتباه، خطا هست و در واقع نباید اون کار انجام میشده، اون حرف نباید گفته میشده، ولی در نهایت این اتفاق افتاده. باید این اشتباه‌ها و این خطاها درس عبرتی باشه و به عنوان چراغ راه آینده ازش استفاده بشه. مهم اینه که از اون خطاها و اشتباهات درس بگیریم، صادق باشیم و اون اشتباهاتمون رو جبران بکنیم و در صدد این باشیم که مجدد اون خطاها ازمون سر نزنه. حافظ میگه در مورد نیتی که داری، در مورد اتفاقی که افتاده، خطا و اشتباهی که ازتون سر زده، خودتون به زشتی این عمل پی بردید و از انجام این کار هم ناراحت هستید. بهتره در صدد برطرف کردن این مشکل و خطا باشید و در واقع حافظ در بیت اول داره خیلی واضح و روشن این موضوع رو بیان میکنه که دارم امید عاطفتی از جناب دوست، کردم جنایتی و امیدم به عفو اوست. خطایی ازتون سر زده، دوست دارید از طرف مقابلتون
این خطا رو چشم پوشی بکنه ازش. بهتره در صدد برطرف کردن این اشتباه باشید و مجدد اون اشتباه رو تکرار نکنید. در واقع در خودتون باید این اصلاح رو ایجاد بکنید قبل از اینکه توقعی از کسی داشته باشید. بهتره صادقانه با خودتون خلوت بکنید، در خلوت خودتون به اشتباهاتتون اقرار بکنید و در واقع حافظ داره میگه با خودتون صحبت کنید که بدونید این ظلم رو چرا در حق کسی انجام دادید که خالصانه و صمیمانه با شما یک رنگ بوده و اینطور باعث آزرد خاطرش شدید. اون شخص بدی در حق شما نکرده، پس بهتره از خداوند طلب عفو و بخشش بکنید. گاهی وقتها گره ها و گرفتاری هایی که در زندگی ما هست از دل هایی هست که میشکنید. به قول معروف دل هایی که میشکنید میشه گره های زندگیتون. پس از خداوند طلب عفو و بخشش بکنید، در صدد جبران اشتباهاتتون باشید و سعی بکنید دل طرف مقابلتون رو به دست بیارید، ازش عذرخواهی بکنید تا خدای نکرده برای شما اتفاق بدی نیفته. در مورد کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه سعی کنید در کارهاتون صداقت داشته باشید. شما خیلی باهوش هستید، استعداد زیادی دارید، اما گاهی وقتها از این هوش و استعدادتون در راه‌های بیهوده، در کارهای بیفایده استفاده میکنید. خلاقیتتون رو به درستی ازش استفاده نمیکنید. یک ظرفیت خدادادی شما دارید که بهتر از این استعداد و خلاقیتتون در راه رسیدن به اهدافتون استفاده بکنید و دست از کارهای بیهوده و بی‌نتیجه بردارید. دوستان، در مورد نیتتون، کار و هدفی که در ذهنتون هست، حافظ میگه بهتر ترس و دلهره رو از خودتون دور بکنید، با اراده قوی، با علاقه اقدام بکنید. اما در کارتون، در تصمیمی که قرار هست بگیرید عجله نکنید، چون عجله کار شیطونه و اگر شک و تردید داشته باشید، این شک و تردید باعث ناامید شدن شما میشه و ناامیدی هم زندگی رو در واقع برای شما سرد و بیروح میکنه. انگیزتون رو برای کارهاتون از دست میدید، امیدی به موفقیت ندارید و در نهایت با خودتون فکر میکنید که خب اگر قرار نتیجه‌ای نداشته باشه من چرا باید اصلا تلاش بکنم، و اینطوری میشه که خیلی اوقات اصلا اقدامی انجام نمیدید. نکته‌ای که اینجا حافظ داره بهش اشاره میکنه و در واقع داره شما رو راهنمایی میکنه، میگه انسان‌های موفق آدم‌هایی هستن که نسبت به ضعف اطرافیانشون هم غمخوار هستن. چرا؟ چون ضعف درونی خودشون رو درک کردن، اونها رو پذیرفتن و در حال اصلاح ضعف‌هاشون هستن. اما افرادی که ضعیفن، افراد بازنده، برای اینکه ضعف‌ها و مشکلات خودشون رو پوشش بدن، دنبال این هستن که ضعف‌های اطرافیانشون رو پیدا بکنن و از طریق اونها اون افراد رو خوار و خفیف بکنن و در واقع بگن اگر من این مشکل رو دارم تو هم این مشکل رو داری. پس سعی بکنید مثل انسان‌های موفق رفتار بکنید، در اطرافیانتون دنبال ایراداتشون نباشید. همونطور که هیچ گلی بدون خار نیست و همه انسان‌ها خصلت‌های خوب و بد دارن، باید بدونید شما هم از این قاعده مستثنا نیستید، شما هم ایراداتی دارید. پس به جای اینکه در پی پیدا کردن ایرادات اطرافیانتون باشید تا اونها رو از این طریق سرکوب بکنید، بهتر نقاط ضعفتون رو بشناسید و در صدد اصلاح خودتون باشید و خودتون رو به یک شخص قوی و موفق تبدیل بکنید. در ادامه حافظ میگه به زودی انتظارها برای شما به پایان میرسه. یک شخصی یک خبر خوبی به شما میده، خبری که مدتها در انتظارش بودید، آرزوی شنیدنش رو داشتید و به موفقیت بزرگی خواهید رسید. اما باید بدونید که هم حسادت رو همونطور که اول فال گفتم از خودتون دور بکنید، همین که از افرادی که نسبت به شما حسادت می‌ورزن دوری بکنید.
و در واقع میخواد بگه خبری که دریافت میکنید راه رو برای پیروزی و کامیابی شما باز میکنه و شما رو از اون غم و ناراحتی که دارید بیرون میکنه و به زندگی امیدوارتون میکنه. انشالله و با توکل و امید به خدا اوضاعتون بهتر میشه، زندگیتون سر و سامون میگیره و کم کم آثار مثبت این اتفاق خوب رو در زندگیتون خواهید دید. دوستانی که نیت کاری داشتن یا نیت تحصیلی داشتن، حافظ میگه پیشنهادی بهتون داده میشه، یک مقام عالی، یک موقعیت تحصیلی عالی بهتون پیشنهاد میشه و در واقع درهای موفقیت رو به روی شما باز میکنه. شما انسانی مهربون، خوشبیان و خوشمشرب هستید، اما گاهی لجباز و یک دنده میشید و متاسفانه عامل خیلی از مشکلات شما همین لجبازی و بدخلقی شما هست که باعث ناراحتی اطرافیانتون میشه و رفته رفته همه رو از خودتون دور میکنید. یه وقتی به خودتون میاید که میبینید دیگه کسی اطراف شما نیست به خاطر این لجبازی و تندمزاجی خودتون. بهتر خودتون رو اصلاح بکنید و قدری روی این اخلاقتون کار بکنید. دوستان، در مورد کاری که قرار هست انجام بدید یا در مورد نیت و هدفی که دارید، حافظ میگه شخصی کوتاه قد با موهای رنگ شده، صورتی گرد و چشمانی درشت در پی این هست که توی این نیتی که دارید فکرش رو به شما تحمیل بکنه. در واقع جوری با شما صحبت میکنه که شما رو ترغیب بکنه که فکر اون آدم رو عملی بکنید، در صورتی که اینطور نیست، در صورتی که باید حواستون رو جمع بکنید. در پس این تفکر، در پس این حرفایی که به شما میزنه نیت خوبی نهفته نیست و در واقع حافظ داره این شخص رو به شما معرفی میکنه تا حواستون رو بیشتر جمع بکنید. در آخر هم دوستانی که نیت مسافرت داشتن، در حال حاضر سفر بهتون توصیه نمیشه و خطری شما رو تهدید میکنه. دوستان، اگر سفرتون ضروری نیست کمی دست نگه دارید و به یه زمان مناسب تری موکولش بکنید. در مورد خرید و فروش هم باید بگم خرید در حال حاضر موقعیتش خوبه، اما برای فروش بهتر دست نگه دارید چون معامله فروش براتون سودآور نخواهد بود. اگر هم برای ازدواج و طلاق نیت داشتید، باید بگم ازدواج به زودی براتون اتفاق میفته، اما در مورد طلاق یه سری مشکلات و موانعی سر راه شما قرار داره که فعلا امکان طلاق براتون وجود نداره. و نکته‌ای که در آخر حافظ داره بهش تأکید میکنه، داره توصیه میکنه شما رو، میگه افراد موفق زمانی که با یه مشکلی مواجه میشن سعی میکنن دقیقاً اون مشکل رو کاوش بکنن، بررسی بکنن و راحت از کنارش نمیگذرن. دائم در پی این هستن که اون مشکل رو حل بکنن. اما افراد ضعیف، افراد بازنده سعی میکنن صورت مسئله رو پاک کنن، اما در واقع اون مشکل همیشه در زندگیشون، در پس ذهنشون وجود داره. برای اینکه راحت‌تر برخورد بکنن، اون لحظه نخوان به خودشون سخت بگیرن، از کنار مسائل و مشکلات میگذرن، مشکلات رو حل نشده رها میکنن و همونطور که گفتم سعی میکنن صورت مسئله رو پاک کنن. یه زمانی به خودشون میرسن، میبینن با کوهی از مشکلات حل نشده مواجه هستن و اون موقع است که زندگی براشون سخت میشه، چون شما زمانی که با یک مشکل کوچیک مواجه هستید خیلی راحت‌تر میتونید اون مشکل رو حل بکنید تا زمانی که این مشکل تبدیل به چند مسئله و مسائل بزرگی شده باشه. سعی کنید ذهنتون رو آروم بکنید برای برنامه‌ریزی در مورد اهدافتون، برای رسیدن به خواسته هاتون و برای تلاش بی‌وقفتون. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.